درست کردن یه لازانیای رستورانی که لایه‌هاش بسیار نرم و اصلاً از هم جدا نمیشه چند تا فوت‌گوزه‌گری مهم داره که تا آخر این ویدیو بهت میگم. من همیشه با کمک هوش مصنوعی کالری مواد غذاییمو حساب میکنم، اینجوری هم غذای مورد علاقه‌مو میخورم و هم وزن ایدئالم حفظ میشه. پیاز رو همراه با زردچوبه کمی تفت میدیم و بعد گوشت چرخ کرده رو بهش اضافه و تفت میدیم تا تغییر رنگ بده. فلفل دلمه رو به گوجه، نمک و ادویه، قارچ تفت خورده و سیر رنده شده هم اضافه و تفت میدیم. کره و آرد رو یه دقیقه تفت میدیم تا بوی خامی آرد گرفته شه، بعد شیر رو بهش اضافه و روی حرارت ملایم مدام هم میزنیم تا غلیظ شه و بجوشه. نمک و فلفل هم اضافه و مخلوط میکنیم. روغن مایو و نمک رو داخل آب در حال جوش میریزیم و ورقه های لازانیا رو به صورت زبدری داخلش میذاریم و 7-8 دقیقه بهش زمان میدیم تا بجوشه و نرم شه و بعد آب کشش میکنیم. داخل ظرف پیرکس سس بشامل ریخته و ورقه های لازانیا رو داخلش میذاریم و مجدد روش سس میریزیم. بعد پنیر پیتزا، مواد گوشتی، مجدد پنیر پیتزا و ورقه های لازانیا رو میذاریم و همین کار رو تا لایه آخر تکرار میکنیم. روی لایه آخر ادویه لازانیا و پنیر پیتزا میریزیم و داخل فرن میذاریم. اگه میخوای بدونی از چه هوش مصنوعی استفاده کردم که کالری مواد غذایی رو بهم بده، آیدی پیجش رو تو کپشن نوشتم، واردش شین. آدرس وبسایتش تو بایو پیجشون هست.